عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه دنبال کننده های عزیز کانال یوتیوب سرزمین برگ و جادو. امیدوارم که هر جا که هستین حال دلتون خوب باشه و از زیر سایه پروردگار یکتا با خوبی و خوشی در حال گذران زندگی باشیم. خب امروز میخوایم راجع به ابن سینا صحبت کنیم و یکی از کتابایی که ایشون به رشته تحریر در آوردن، کتاب خیلی جالبیه. میخواستم این کتاب رو بهتون معرفی بکنم. یک کتاب خیلی کوتاهیه، یعنی کتاب خیلی بزرگی نیست، ولی خب در نوع خودش خیلی جالبه. یه توضیح تو این ویدیو راجع به ابوعلی سینا میدم و کتابش رو بهتون معرفی میکنم و به نظر من کتاب خیلی جالبیه. پس این با من همراه باشید تا شما رو با یکی از مشاهیر ایران زمین و کل دنیا امروز من آشنا کنم. تصور کن که 1000 سال پیش زندگی میکنی. نه اینترنت، نه دانشگاه، نه آزمایشگاه، اما در همین دنیا مردی پا به عرصه گیتی گذاشت که از زمان خودش خیلی جلوتر بود و حتی تا 6 قرن بعد کتابهاش در اروپا تدریس شد. ایشون ابوعلی سینا بودن، مردی که در غرب شناخته شده هستند. پزشک بودن، ریاضیدان بودن، فیلسوف بودن و به جرئت میتونم بگم یکی از بزرگترین ذهن‌های تاریخ بشر بوده. ایشون در 370 هجری در نزدیکی بخارا به دنیا آمدن. از نابغه بودن ابوعلی سینا همینقدر بگم که در 10 سالگی قرآن رو کامل حفظ کرد و در 18 سالگی پزشکی بود که به پادشاهان خدمت میکرد و اونا رو درمان میکرد. اما سوالی که اینجا مطرح میشه که آیا ایشون فقط پزشک بود یا ذهن ایشون درگیر سوالات عمیق‌تری بود؟ سوالایی مثل انسان چیست، روح چیست، آیا ما فقط یک بدن هستیم یا چیزی در درون ما وجود داره که از این جهان میتونه فراتر بره؟ در میان صدها کتابی که این بزرگوار نوشته، یک رساله کوتاه اما بسیار عمیق وجود داره، حی بن یقظان. این کتاب یک متن فلسفی خشک نیست، یک داستانه، اما داستانی رمزی درباره بیداری انسان. حی بن یقظان یعنی زنده فرزند بیداری، یا به تعبیر دیگر انسانی که از خواب غفلت بیدار شده. در این رساله ابن سینا از زبان یک شخصیت نمادین درباره مسیر رشد عقل انسان، درباره عبور از دنیای ماده و درباره رسیدن به شناخت حقیقت صحبت میکنه. این اثر کوتاه در واقع خلاصه ای از جهانبینی فلسفی ابوعلی سینا، جهانی که در آن عقل در جایگاه مرکزیت قرار داره و انسان موجودی که میتونه از خاک شروع کنه و به آسمان معنا برسه. توی این ویدیو میخوایم داستان این رساله رو بشنویم، رمز و نمادش رو بررسی کنیم و بفهمیم ابن سینا دقیقاً چه تصویری از انسان کامل ارائه میده. پس اگر به فلسفه معنا و شناخت خودت علاقه داری، حتما این ویدیو رو تا آخر ببین، چون قراره وارد سفری بشیم از جهان ماده به جهان عقل. ابن سینا رساله حی بن یقظان رو با یک دیدار عجیب آغاز میکنه. راوی داستان میگه روزی در سفری با مردی برخورد کردم که چهرهش آرام، نگاهش نافذ و سخنانش پر از حکمت بود. گویی انسان عادی نبود، بیشتر شبیه کسی بود که حقیقتی عمیق را دیده باشد. نام او حی بن یقظان بود، نامی عجیب با معنایی عجیبتر. این مرد در داستان فقط یک شخصیت نیست، او نماد انسانی است که از خواب غفلت بیدار شده و به شناخت و درک عمیق‌تری از جهان رسیده. راوی از او می‌خواهد جهان را برایش توضیح بده. یعنی میرسه به حی بن یقظان. حی بن یقظان نماد یک انسان کامله و ازش سوال میکنه که دنیا رو چگونه یافته و از همینجا گفتگوی آغاز میشود
که در واقع قلب فلسفه ابن سیناست. حی ابن یقظان شروع می کند به توضیح دادن ساختار عالم. او میگوید جهانی که ما میبینیم، کوه‌ها، دریاها، بدن انسان و همه چیزهای مادی فقط پایین ترین مرتبه هستی است. فراتر از این جهان مراتب دیگری وجود دارد. در نگاه ابن سینا جهان مانند یک سلسله مراتبه. در پایین ترین سطح عالم ماده قرار داره، جایی که همه چیز در حال تغییر، حرکت و نابودی است. اما بالاتر از آن عالم افلاک قرار داره، جهانی منظمتر و پایدارتر، و بالاتر از همه اینها عالم عقل است، جایی که حقیقت‌ها به صورت خالص و بدون تغییر وجود دارند. حی ابن یقظان توضیح میده که انسان موجودی بسیار عجیب است، چون هم به عالم ماده تعلق دارد، هم به عالم عقل. بدن ما از خاک و ماده ساخته شده، اما در درون ما چیزی وجود دارد که مادی نیست، نفس انسانی. همین نفس است که میتواند فکر کند، حقیقت را بفهمد و از مرزهای دنیای مادی فراتر برود. به همین دلیل ابن سینا انسان را موجودی میان دو جهان میدوند، نیمی زمینی و نیمی آسمانی. و سوال اصلی داستان دقیقاً از همینجا شروع میشه. اگر انسان چنین توانایی داره، آیا میتونه از سطح زندگی معمولی فراتر بره؟ آیا میتونه حقیقت دنیا رو درک کنه؟ آیا میتونه درک کنه که در ورای این دنیا چه چیزی هست؟ اگر پاسخ این سوال بله است، راه رسیدن به آن چیست؟ در ادامه رساله حی ابن یقظان دقیقاً همین مسیر رو توضیح میده. مسیر بیداری عقل و رسیدن و شناخت به حقیقت هستی. تا اینجا فهمیدیم که ابن سینا جهان رو لایه لایه میبینه، اما حالا سوال مهم اینه انسان در این ساختار چه جایگاهی داره؟ در نگاه ابن سینا انسان یک بدن نیست. بدن تغییر میکنه، پیر میشه، از بین میره، اما چیزی در ما هست که از جنس تغییر نیست. اون نامش را میگذارد نفس ناطقه. نفس ناطقه یعنی چیه؟ یعنی آن بعد از وجود انسان که میتونه تعقل کنه، کلیات رو بفهمه و حقیقت رو درک کنه. مثلا وقتی ما مفهوم عدالت رو میفهمیم، این تجربه حسی نیست، نمیشه وزنش کرد، اما میشه اون رو فهمید. این توانایی فهم مفاهیم کلی نشانه این است که در ما چیزی فراتر از ماده وجود دارد. ابن سینا معتقد است نفس انسان ظرفیت دارد که به عالم عقل متصل شود، اما این اتصال خودکار نیست. اینجا همان نقطه است که داستان حی ابن یقظان حالت تربیتی پیدا میکنه. او میگوید بزرگترین مانع انسان نه ندانستن، بلکه اسارت در خواسته های بیپایان بدن است. شهوت، خشم، حرص، دلبستگی افراطی به لذت های دنیوی. وقتی ذهن دائما درگیر اینها باشد، جایی برای تفکر عمیق باقی نمیماند. پس راه چیست؟ ابن سینا 3 مرحله ضمنی رو نشون میده. اولین مرحله بیداری عقله. انسان باید از زندگی صرفاً عادتگونه خارج بشه. باید سوال بپرسه چرا هستم؟ جهان از کجا آمده؟ حقیقت چیه؟ دوم تهذیب نفسه، کنترل افراط‌ها، نه ترک کامل دنیا، بلکه اعتدال در همه کارها. یعنی بدن در خدمت عقل باشد، نه اینکه عقل در خدمت بدن باشد. در فلسفه ابن سینا بچه‌ها مرتبه‌ای از عقل وجود دارد که او آن را عقل فعال میگه. وقتی نفس انسان رشد کنه و آمادگی پیدا بکنه، میتونه حقایق رو از این مرتبه دریافت کنه. این همون لحظه‌ایه که انسان به نوعی از روشنایی درونی میرسه و اینجاست که عنوان رساله معنا پیدا میکنه. حی ابن یقظان، انسانی که زنده است چون بیدار است. از نگاه ابن سینا زندگی واقعی که فقط نفس کشیدن نیست. زندگی واقعی یعنی فهمیدن،
یعنی خروج از خواب، خروج از روزمرگی. و نکته جالبش اینجاست، ابن سینا این مسیر را عرفانی احساسی نمیبینه. او میگه راه رسیدن به حقیقت از عقل میگذره، نه از خرافه، نه از تخیل صرف، بلکه از تفکر عمیق، منظم و فلسفی. در واقع این رساله خلاصه ای از یک پیام بزرگه. انسان میتونه از سطح حیوانی زندگی عبور کنه و به مرتبه‌ای برسه که حقیقت هستی رو بشناسه. اما این مسیر بیداری و بیدار شدن همیشه آسون نیست بچه‌ها. تا اینجا داستان و پیام فلسفی رساله ابن سینا را دیدیم، اما نکته جالب اینه که حی بن یقظان فقط یک اثر کوتاه در میان آثار ایشون نبود. این ایده ها بعدها الهام بخش فیلسوفان دیگری هم شد. در چند قرن بعد فیلسوفی در اندلس به نام ابن طفیل کتابی نوشت که آن هم حی بن یقظان نام داشت، اما داستان او متفاوت بود. در روایت ابن طفیل حی بن یقظان کودکی است که در جزیره تنها بزرگ میشه، بدون جامعه، بدون معلم، بدون کتاب. او با مشاهده طبیعت، با تجربه و تفکر کم کم به شناخت جهان میرسه. از شناخت حیوانات و گیاهان شروع میکنه، بعد به فهم قوانین طبیعت میرسه و در نهایت به این نتیجه میرسه که جهان باید خالقی داشته باشه. به این ترتیب ابن طفیل میخواست نشان بده که عقل انسان حتی بدون آموزش رسمی میتونه به حقیقت هستی دسترسی پیدا بکنه. اما در رساله ابن سینا داستان شکل دیگری دارد. در اینجا حی بن یقظان بیشتر شبیه یک راهنمای داناست، کسی که مسیر شناخت جهان و مراتب هستی را برای انسان توضیح میده. هدف ابن سینا بیشتر بیان ساختار فلسفی جهان و جایگاه نفس انسان در آن است. با این حال هر دو اثر یک پیام را دارند. انسان اگر از سطح زندگی روزمره فراتر بره و از عقل خودش استفاده کنه، میتونه به درک عمیق‌تر از جهان برسه. جالب است بدانیم که داستان ابن طفیل بعدها به زبان‌های اروپایی هم ترجمه شد و در قرن 17 میلادی در اروپا بسیار مشهور شد. بعضی پژوهشگران معتقدند این داستان ابن طفیل و شکل‌گیری رمان‌هایی هم حتی مثل در واقع میشه گفت رابینسون کروزه هم در واقع تاثیر داشته. به این ترتیب ایده‌ای که در جهان فلسفی اسلامی شکل گرفت به تدریج وارد فرهنگ و ادبیات جهانی هم شد و در قلب همه این روایت‌ها یک سوال مشترک قرار داده. اگر انسان واقعاً از عقل خودش استفاده کنه، تا کجا میتونه حقیقت هستی رو درک کنه؟ این رساله شاید فقط چند تا صفحه داشته باشه، اما در دل آن یکی از عمیق‌ترین پرسش‌های فلسفه رو مطرح کرده. انسان واقعاً چه موجودیه؟ در نگاه ابن سینا بچه‌ها، انسان تنها موجودی نیست که زندگی میکنه، غذا میخوره، رشد میکنه. اینها ویژگی‌هایی که با بسیاری از موجودات زنده مشترکه. آنچه که انسان را متفاوت میکنه عقل اوست. عقل همون نیرویی که به انسان اجازه میده از ظاهر جهان مادی عبور کنه و به معنای پشت آن فکر کنه. همین دلیلی که ابن سینا باور داشت که انسان میتونه از سطح روزمره زندگی مادی بره اونورتر. اما این اتفاق خود به خود نمیفته. اگر انسان تمام زندگی خودش رو درگیر خواسته های بیپایان، سرگرمی های سطحی، رقابت های کوچیک بکنه، ممکنه هرگز فرصت نکنه به سوالای بزرگتر فکر کنه. سوالایی که من کی هستم، جهان برای چی وجود اومده، حقیقت زندگی چیه. پیام رساله حی بن یقظان در نهایت دعوتی است از شما به بیدار شدن از روزمرگی، از زندگی که فقط بر پایه تکرار و تکرار و تکرار میگذره و آغاز کردن سفری درونی برای شناخت. ابن سینا میگه انسانی که عقل خودش رو پرورش میده و نفس خودش رو سامان میده، به مرتبه‌ای میتونه برسه که جهان رو روشن‌تر ببینه. به همین دلیلی که نام قهرمان این داستان رو حی بن یقظان میذاره، انسانی که زنده است. چرا؟ چون بیدار شده. شاید سوالی که این رساله برای ما باقی میگذاره همین باشه. در دنیایی که پر از صدا، عجله و حواس پرتی هست، آیا ما به عنوان یک انسان زمانی برای بیدار شدن داریم؟ بچه‌ها 1000 سال از زمان ابن سینا گذشته، دنیا عوض شده، علم پیشرفت کرده،
فناوری زندگی ما دگرگون شده، اما یک چیز هنوز تغییر نکرده: سوالهای اساسی انسان. ما هنوز میپرسیم حقیقت چیه؟ انسان کیست؟ و آیا زندگی ما همین روزمرگی ساده است؟ حی بن یقظان یک داستان کوتاهه، اما در واقع یک دعوت به فکر کردن، دعوت به عمیق‌تر دیدن هستی، دعوت به بیدار شدن. ابن سینا به ما یادآوری میکنه که ارزش واقعی انسان در قدرت تعقل اوست، در توانایی او برای عبور از سطح ظاهری عالم و رسیدن به معنا. شاید امروز بیشتر از هر زمان دیگه ما به این پیام احتیاج داشته باشیم. در دنیای زندگی میکنیم پر از اطلاعات، اما کم عمق و سطحی، پر از صدا اما خالی از تفکر. شاید وقتشه که از خودمون بپرسیم آیا ما صرفاً زنده ایم یا واقعاً بیداریم؟ خب دوستان، ممنون که تا اینجا با من همراه بودین. تا ویدئوی دیگه و دیدار دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شاد و پیروز و سربلند باشید.